لئوناردو داوینچی از مشهورترین و تاثیرگذارترین چهره‌های توی دوره رنسانس محسوب میشه. اون بسیار از زمان خودش جلوتر بود. داوینچی نه تنها یک هنرمند و متفکر توی عصر خودش بود، بلکه یکی از دانشمندهای بزرگ عصر خودش هم به شمار میرفت. به گفته یه سری از منابع توی مراقبت‌های شخصی و بهداشتی خودش بسیار سختگیر و دقیق بود. عناوینی که داوینچی توی بحث هنر، توی بحث علم به دست آورد، این باعث شد که این مرد رنسانسی یکی از بااستعدادترین افراد توی اون عصر به شمار بره. داوینچی خلاقیت بسیار زیادی داشت توی طرحهایی که ارائه میداد. مثلا یکی از طرحهایی که داشت توپ‌های بخار، هواپیما، ماشین‌های پرنده و وسایل جنگی و ادوات زرهی بودن که بسیار توی اون زمان جلوتر از زمان خودش بود. داوینچی تو زمینه نقاشی استعداد و شهرت بسیار زیادی داشت و بر مهمترین تکنیک‌های نقاشی رایج عصر خودش مسلط بود. اون چیزی که نقاشی داوینچی رو منحصر به فرد می‌کرد، تکنیک‌های نوآورانش توی رنگ‌آمیزی و تسلطش روی آناتومی بدن بود. چیزی که توی اون زمان بهش میگفتن ترکیب بندی فیگوراتیو که الان هم دیگه معروف شده به اون موضوع. تکنیک‌های مثل محوکاری، تاریک روشن و پرسپکتیو. از آثار مهم و فاخری که داشت ما میتونیم به شام آخر، لبخند مونالیزا و مرد ویتریوسی اشاره بکنیم. میونه کلام بگم که اگر از این ویدیو خوشتون اومد حتما لایک کنید و سابسکرایب کنید و برامون کامنت بذارید. لئوناردو داوینچی با نام کامل لئوناردو در سر پیرو داوینچی تو 15 آوریل 1452 میلادی تو روستای آنچیانو شهر ویچی تو استان فلورانس در ناحیه توسکانی کشور ایتالیا به دنیا آمد. منطقه‌ای که اون زمان قلمرو مدیچی دوم بودش. پدرش اربابزاده‌ای بود و شغل سردفتری داشت، در حالی که مادرش با نام کاترینا دیمیولیپی دختر یه مرد دهقان فقیر بود که مورد هویت کاترینا نظریه بسیار متفاوتی وجود داره. اینکه کاترینا یه برده بوده برای سر پیرو و پدر مادرش هم هیچ وقت با هم دیگه ازدواج نکردن و به این جهت هم هستش که لئوناردو فرزند غیر شرعی سر پیرو محسوب میشد. طبق چیزی که در دسترس ما هستش، لئوناردو تا 5 سالگیش توی دهکده آنچیانو توی حدود 30 کیلومتری شهر فلورانس با مادرش زندگی میکرد و بعد از اونم مادرش با مرد دیگه ازدواج کرد و لئوناردو مجبور شد پیش پدرش برگرده و با خانواده پدری زندگی کنه. برخی دیگه از منابع راجع به این صحبت میکنن که لئوناردو میره به سمت املاک پدر بزرگش و اونجا زندگی میکنه و تا 5 سالگی اونجا میگذره. پدر لئوناردو هنگامی که برگشت پسرش 25 سالش بود و با دختری 16 ساله به اسم آلبیرا ازدواج کرد. آلبیرا مادرخونده لئوناردو محسوب میشد و مثل یه مادر واقعی به لئوناردو محبت میکرد. اما بعد از چند وقت به علت بیماری لاعلاجی از دنیا رفت. پدر داوینچی بعد از اون 2 بار دیگه هم ازدواج کرد و تو آخرین ازدواجش صاحب 12 فرزند شد. داوینچی به طور کلی 17 تا خواهر و برادر ناتنی داشت که 12 نفرشون از جانب پدر و 5 نفرشون هم از جانب مادر یکی بودن. ولی خب هیچ وقت نمیتونست باشون ارتباط صمیمی درست داشته باشه. لئوناردو آموزش ابتدایی خودش رو توی فلورانس یاد گرفت، اما هیچ آموزش رسمی از خود نوشتن و ریاضیات و مسائل اولیه ندید و به طور خصوصی با مطالعه تونستش با اون استعداد هنری که داشت از همون اول به راه بیفته. پدرش تو این راهی که داشت لئوناردو میرفت تمام و کمال حمایتش کرد. تو سن 14 سالگی آدرا دل ویرکیو، نقاش روانشناس و مجسمه‌ساز معروف فلورانس، آموزش عالیه به اون داد. اون همون ابتدای نوجوانیش قوانین علوم و طبیعت رو مطالعه کرد و دانشی رو به دست آورد که مطابق اون هر چیزی که می‌خواست رو میتونست به تصویر بکشه. زمانی که لئوناردو توی کارگاه‌های ورکیو بود، همزمان ساندرو بوتیچ، دومنیکو و گیلاندیو و پیترو پروجینو حضور داشتن که بعدها هم بزرگترین نقاشای معروف ایتالیا شدن. اونا از داوینچی بزرگتر بودن و قبل از داوینچی کار نقاشیشون رو شروع کرده بودن. حضور همزمان این 3 نفر با داوینچی در کارگاه ورکیو تأثیر بسزایی توی شکوفا شدن استعدادهای لئوناردو داشت. لئوناردو داوینچی توی اون مدتی که پیش ورکیو بود 6 سال تونست شاگردیشو بکنه و نقاشی، کار با چرم، کار با فلز، مجسمه سازی، طراحی، گچکاری و نجاری و مکانیکی رو یاد گرفت.
زمانی که 20 سالش بود یه استادکاری شده بود برای خودش. داوینچی 2 سال بعد از اینکه این آموزش‌ها رو دید تونست اولین اثر تاریخی خودش رو توی 5 آگوست سال 1473 به جوهر بکشه که بهش میگفت چشمانداز دره آرنو. آرنو رودی که کنار توسکانی ایتالیا قرار داره و به دریای لیگوریا میریخت و لئوناردو هم اولین کسی بود که پیشنهاد استفاده از رودخونه رو به عنوان کانالی قابل کشتیرانی بین فلورانس و پیزا مطرح کرد. داوینچی از سال 1478 توی شهر فلورانس اولین سفارش‌های نقاشیش رو دریافت کرد. اما از جانب لوکودیوکو اسفورزا دوک میلان به این شهر دعوت شد. لئو توی سال 1482 میلادی به میلان نقل مکان کرد و به استخدام دوک این شهر درآمد. فضای پیچیده نوافلاطونی فلورانس با ذهن تجربه محور لئوناردو تناسب نداشت و جو سختگیرانه و آکادمیک میلان اون رو بهتر جذب می‌کرد. توی اوایل 1483 انجمن قدیسای میلان بهش دستور دادن که یه تابلوی از باکره صخره‌ها یا بانوی صخره‌ها رو به عنوان بخشی از محراب کلیساشون که کلیسای سان فرانچسکو بودش که اسم کاملترش سان فرانچسکو گرانده هستش رو نقاشی بکنه. لئوناردو چندین سال توی میلان کار کرد و اسمش به عنوان نقاش و مهندس دوک در فهرست خاندان سلطنتی ثبت شد. بعد مدتی هم که فرانسوی‌ها حمله کردن توی 1500 میلادی میلان رو ترک کرد و به ونیز نقل مکان کرد. 2 سال توی ونیز زندگی کرد و توی این مدت با سیاستمداران این شهر ارتباط نزدیکی داشت و شورای احکام ونیز از داوینچی درباره نحوه رویارویی با حملات عثمانی‌ها به منطقه فیورلی در شمال شرق ایتالیا مشورت گرفت. لئوناردو بعد از مدتی توی سال 1502 دوباره برگشت فلورانس و نقاشی مونالیزا رو توی همین سال شروع کرد. داوینچی برای ساخت مجسمه‌ها آناتومی بدن انسان رو مطالعه کرد تا عضلات انسان رو بهتر درک کنه. مطالعاتش در مورد آناتومی با همکاری مارکا نیوتونیو، آناتومیست معروف اون زمانها، تونست یه ابعادی رو به دست بیاره. یه جوری آناتومی رو به شکل زنده تشریح کردن از اجسادی که باقی مونده بود براشون توی بیمارستانا و تونستن شکل دقیق بدن انسان رو به دست بیارن. همینطوری که به سبک آناتومی بدن رسید، از همون طریق به سبک پرسپکتیو و فضای فیزیکی و مطالعه فیزیک مشغول شد. اینکه چجوری نور از سوژه منعکس میشه و مطالعه شیمی به رنگ‌های جدیدی هم دست پیدا کرد و توی نقاشیاش استفاده کرد. داوینچی چپ دست بود و نوشتن از سمت راست به چپ براش آسان‌تر بود. و علتش هم همین بودش که لئوناردو معتقد بودش که ممکنه از یادداشتایی که میکنه بخوان سوء استفاده بکنه. داوینچی فقط روی آناتومی بدن انسان کار نکرد، بلکه رفت روی گیاهان و حیوانات هم بررسی گذاشت و نتیجه تحقیقاتش هم توی دفترچه‌ای بر خودش مینوشت و از داوینچی یادداشت‌های زیادی به جا مونده که اکثر یادداشتاش هم توصیفاتی از سیستم گردش خون و مطالعات ریاضی، نور، مکانیک، زمینشناسی و گیاهشناسی بودن. داوینچی علاقه شدیدی به پرسپکتیو یا ژرف نمایی داشت که به خاطر همین موضوع هم از همین طریق تونست به مطالعه نور بپردازه و با همین حالت بودش که فهمید چجوری ما از طریق چشم میتونیم مباحث مختلف رو به ذهن بفرستیم و چجوری درکش بکنیم و یه جوری براش تقریبا روشن شده بود که این چجور اتفاقیه. داوینچی اواخر عمرش رو توی شهر واتیکان سپری کرد و توی 1515 فرانسوای اول پادشاه فرانسه میلان رو تسخیر کرد و توی دسامبر همون سال لئوناردو به نزد فرانسوای اول فراخوانده شد. به لئوناردو سفارش یه شیر مکانیکی داده شد. شیری که میتونست به طرف جلو گام برداره و قفسه سینه‌اش باز بشه و خوشه‌ای از گل‌های سوسن براشون نمایان بشه. سال 1515 به خدمت فرانسوا در اومد و در خانه ییلاقی توی کلوسلوس در نزدیکی اقامتگاه سلطنتی با شاگردش فرانچسکو ملزی زندگی کرد. از جانب پادشاه هم حقوقی به داوینچی داده میشد که داوینچی توی 2 می 1519 در حالی که تبدیل به یکی از دوستای صمیمی فرانسوا شده بود توی کلوسلوس درگذشت. اون توی کلیسای سنت هاربرت تدفین شد و ملزی به عنوان وارثش شناخته شد و تمام پولهایی که داوینچی داشت، نقاشیاش و وسایل دیگرش و آثارش همه به ملزی تعلق گرفت. مرسی که این ویدیو رو دیدید. اگر از این ویدیو خوشتون اومد حتما لایک کنید، سابسکرایب کنید
و برامون کامنت بذارید. تا دیداری دیگر، بدرود.